لا حول ولا قوة إلا بالله العلی العظیم. با لطف و عنایات پروردگار متعال رسیدیم به منبع چهارم از منابع استنباط حکم شرعی که عقل باشه، که علوم مقدماتی برای این منبع چهارم چیست؟ دیروز عرض کردیم زمانی میتوانیم این بحث رو مطرح کنیم و دنبال جواب باشیم که قبلش عناوین و مقدماتی رو مطرح کنیم و موضع خودمون رو در رابطه با این عناوین مشخص کنیم. عنوان اول رو دیروز عرض کردیم که وقتی میگیم آقا یکی از منابع استنباط حکم شرعی عقله، بله، مراد از عقل چیه؟ معنای عقل چیه؟ دیروز عرض کردیم که حداقل سه دیدگاه در رابطه با معنای عقل وجود داره. شما فقیه نگاهتون کدام یک از این اقوال سگان است؟ عنوان دوم، دیدگاه ها در رابطه با جایگاه عقل است. حالا نسبت به بحث قبلی برفرض نگاه شما این شده که مقصود ما از عقل همون عقل برهانی است که فلاسفه و حکما میگن صغرا کبرا تشکیل بدیم و نتیجه ای رو به دست بیاریم، یعنی به کمک معلومات پی ببریم به مجهولات. درست شد؟ و میگیم عقل یکی از منابع استنباط حکم شرعی است. این دلیل عقلی از چه جایگاهی برخورداره؟ دو دیدگاه در رابطه با دلیل عقلی وجود داره. دیدگاه اول آن است که عقل در عرض کتاب و سنت حجت مستقل نیست، بلکه عقل ابزار و طریقی است برای فهم کتاب و سنت. بله، چطور اجماع کاشف از کتاب و کاشف از رأی معصوم بوده، عقل هم یه ابزاره، یک وسیله است که به ما کمک میکنه، بله، طریقی است که به ما کمک میکنه که چطور یک قیاسی تشکیل بدیم برای فهم درست آیه و یا روایت. پس اونی که باز اصل همون کتاب و سنته. مثلا اقیموا الصلات، درست شد؟ عقل میگه تو منطق آموختید اقیموا فعل امر است، این سغرا. هر امری ظهور در وجود دارد، پس اقیموا ظهور در وجود داره. پس عقل میاد کمک میکند به ما برای فهم درست از آیات و روایات. اما خود عقل بفرمایید مستقلاً کاشف از حکم شرعی نیست. یعنی شما با قطع نظر از کتاب و سنت نمیتوانی از عقل به ما و به عقل حکم شرعی رو به دست بیاریم. این یک دیدگاه.
عنایت بفرمایید. مرحوم شیخ مفید رضوان الله تعالی علیه در کتاب التذکره به اصول الفقه صفحه 28 می‌فرمایند که اصول احکام شرعیه واسه ما از اصول هم منابع اصلی احکام شرعیه سه چیز است: کتاب، سنت پیامبر و اقوال ائمه علیهم السلام. و اگر ما دقیق تر بشیم اقوال ائمه را هم جزء سنت بدانیم، دو چیزه: قرآن و سنت. این جملهش قشنگه. میفرماید و اما برای رسیدن به این سه منبع طرقی وجود دارد. یکی از این طرق عقل است. آقای منظور چی میخوان چی بگیریم؟ به عقیده مرحوم مفید مستقل، دلیل مستقلی نیست در عرض کتاب و سنت نیست. یا ابزار موصله، یعنی طرقی که ما رو میرسانند برای فهم کتاب و سنت. عبارتشون اینه: و طرق موصله الى علم المشروع و طرق الموصله الى علم المشروع في هذه الاصول ثلاثه: احدها العقل و هو السبیل الى معرفت حجیت القرآن و هو برمیگرده بگی به عقل. هو السبیل الى معرفت حجیت القرآن و دلائل الاخبار. رو شد؟ پس یک دیدگاه اینه که عقل جزء منابع استنباط حکم شرعی نیست، بلکه ابزاری است که به ما کمک می‌کند چگونه از قرآن و روایات بفرمایید قیاسی تشکیل بدیم و حکم شرعی را از قرآن و روایات استخراج بکنیم. اما خود عقل به ما و عقل توان ندارد بله حکم شرعی رو استخراج و استنباط بکنه. پس عقلی که میاد تو خدمت کتاب و سنت، خودش دلیل نیست. این یه دیدگاه. درست شد؟ اینی که باید اخذ مبنا کنیم همینجاست که آیا شما نگاهتون به عقل همین نگاه ابزاریه که این دیدگاه میگه. دیدگاه دوم ضمن این که دیدگاه اول را برای عقل قائل است، ولی انحصار را قبول ندارد و معتقدند که در برخی موارد عقل حجت مستقل است در عرض کتاب و سنت، چون مواردی را عقل
بدون کمک از شرع مصلحت قطعی را درک می کند، یحکم بالوجوب. و گاهی مفسده را درک می کند، یحکم بالحرمه. دو شد؟ مثلا می بیند که در موضوعی مثل عدل چی وجود داره؟ مصلحت. آیا عقل مصلحت و حسن عدالت رو درک میکنه یا نمیکنه؟ بله؟ ولی اینکه آیه میگه روایتی هم نباشه، میگه العدل حسن. چرا العدل حسن؟ چون مصلحت داره. یا از ظلم قبیح، چون درش مفسده وجود داره. بله در برخی موارد طرقون الی الکتاب و مثل غیر مستقلات عقلیه که صغرا رو از شرع میگیریم، کبرا رو از عقل میگیریم. اما در مستقلات عقلیه خود عقل مصلحت و مفسده رو درک میکنه. خب اینجا چرا نگیم؟ بله عقل میتواند استنباط بکند حکم شرعی رو. اینم یه دیدگاهست. پس طبق این دیدگاه دوم عقل میتواند در کنار و در عرض کتاب و سنت بوده باشه. خب فقیه باید اینجا هم دیدگاه و مبنای خودش رو چا کنه؟ مشخص بکنه که حل العقل طریق ام دلیل. عنوان چی از کردن؟ حل العقل طریق الی الکتاب و سنه ام دلیل برای استنباط حکم شرعی. با اینجا باید آدم اخذی چی کنه؟ مبنا کنه. خب آقای فریاس بعدا ما بحث میکنیم که آیا عقل نیاز به علوم مقدماتی دارد یا بله؟ عقلی که باش میخواید استنباط بکنید حکم شرعی رو. ما هم دنبالی کی هستیم؟ گفتیم آیا منابع استنباط نیاز به علوم مقدماتی دارن یا ندارن؟ پس اول منبع بودنش رو باید بپذیری، بعد این سوال رو پاسخ بده که نیاز به علوم مقدماتی دارد یا ندارد. خب در این خدمتتون از کنیم که فرضیه دوم که ما بحث میکنیم که حل العقل طریق او دلیلون، اگه مبنای شما این شده که عقل چیه؟ طریقه، پس در بحث ما ورود پیدا نمی کنیم چون منبع نیست تا بگیم این نیاز به علوم مقدماتی دارد یا ندارد. ببینید چقدر بحث قشنگ میشه. عقل را چگونه تعریف میکنید؟ عنوان دیروزی. عقل را در چه جایگاهی میبینید؟ طریق ام دلیل؟ اگر طریق دیدی یه جور بحث میشه، اگر دلیل دیدی یه جور دیگر بحث میشه. اینم عنوان دوم. عنوان سوم تنقیح مسئله حسن و قبح عقلی است. نسبت به حسن و قبح عقلی در دو مرتبه باید بحث بکنیم. یک، آیا حسن و قبح عقلی داریم یا نداریم؟ بله؟ اشاعره میگن ما اصلا حسن و قبح عقلی نداریم. میگه الحسن ما حسنه الشارع و القبیح ما قبحه شارع. هر چیزی رو که شارع حسن بداند ما میگیم حسن،
هر چرا که شارع مذمت بکنه ما میگیم قبیح. اصلا ما حسن و قبح عقلی نداریم. عقل چه کار است که بیاد بگه فلان کار خوبه فلان کار بده. میز بین حسن و قبح فرمان و فرمایش شارع است. اصلا ما گوش به حرف عقل نمیدیم. اصلا میدان برای عقل نیست. اما در مقابل معتزله و امامیه قائل به حسن و قبح عقلی هستیم. خب آقای زیشان، اگر تو همین مسئله شما نظرتون برای که اصلا ما حسن و قبح عقلی نداریم، درست شد؟ تو محل بحث ما میتونه ورود پیدا میکنه؟ چون اصلا جایگاه برای عقل قائل نیستیم که اصلا عقل چیزی رو درک نمیکنه. چون ما اگر بعدم میگیم چیزی را که عقل حسن بداند شارع هم واجب میدونه و چیزی را که عقل قبیح بداند شارع او را حرام میدانه، این برمیگرده به اینجا بس که اصلا شما حسن و قبح عقلی رو قبول داری یا حسن و قبح عقلی رو قبول نداری. اینجا باید اخذ مبنا بکنید. نمیدونم میرسونم مسائلی یا نه. یعنی این زیربناهای بحث را آدم باید دقت داشته باشه. به الا همه رو نمیتونیم بازی بدیم تو بس. هی ریزش میکنه. طبق عنوان اول اون دو هر کدوم عقل را یه جور تفسیر کردیم دیگه. کسی که اخذ مبنا کرده باشه یعنی اون دو گروه دیگر رو بازی نمیدیم. درست شد؟ طبق عنوان دوم اگر عقل را دلیل بدانیم تو این بازی شرکت میکنیم، اما اگر عقل را دلیل ندانیم نه، حق شرکت در این نزاع نداریم. عنوان سوم آیا حسن و قبح عقلی داریم یا نداریم؟ اشاعره میگم نداریم. پس اینا از دایره بحث خارج شدن. در مرتبه دوم بر فرض اثبات حسن و قبح عقلی آیا حاکم به این حسن و قبح عقل ضروری و بدیهی است، یعنی از اولیات است که جناب عبدالرزاق لاهیجی در کتاب سرمایه ایمان و ملا هادی شیرازی از اون سبزواری ملا هادی سبزواری در کتاب شرح الاسماء الحسنا میگوید. بنویسید در توضیح میدم. یا حسن و قبح عقلی حاکم به این حسن و قبح آراء محموده هست، یعنی نیاز به استدلال داره که مرحوم ابن سینا در اشارات و تنبیهات جلد 1 صفحه 219 میگوید. خب شما میگید حسن و قبح عقلی داریم. میگیم به چه دلیل شما میگید؟ نظر اول میگه که این جزء قضایایی چی هستن؟ بفرمایید. بدیهی اصلا نیاز به استدلال نداره. دو چهار تاست. دقت کردید؟ یه عده میگن نخیر، مثل ابن سینا و دیگران میگه حسن و قبح عقلی جور نیست که بدیهی باشه، نظریه، نیاز به چی داره؟ استدلال داره. حالا شما نظرتون چیه؟ آیا حسن و قبح عقلی را از قضایای بدیهیه و اولیه میدانید یا حسن و قبح عقلی را از قضایای مشهوره و آرای محموده میدانید؟ دقت فرمودید؟ عنوان
چهارم، برفرض حسن و قبح عقلی داریم و حسن و قبح را هم از قضایای مشهوره دانستیم. اما آیا بین حکم عقل و حکم شرع ملازمه هست یا ملازمه نیست؟ در اینجا در باب ملازمه. پس عنوان چهارم چیه؟ برفرض ما حسن و قبح عقلی داریم، آیا بین این حکم آقای عقل و حکم شرع ملازمه وجود دارد یا ملازمه وجود ندارد؟ ادامه بدید. اینجا باید ادله مثبتین و نافین رو ملاحظه کنیم و اخذ مبنا کنیم. درست شد؟ اگر شما قائل به ملازمه هستید یه جور به عقل نگاه میکنید، اما اگر قائل به ملازمه نیستید، تا اینجا اومده همراه، یعنی تا سه عنوان قبلی اومد، هی یکی که داریم بیرون میشه، اما اصلا ملازمه رو قبول نداره. خب میگیم برفرض عقل حکمی رو چه کنه؟ استنباط کنه. چه به درد میخوره؟ به درد عمش میخوره. چرا؟ چون ملازمه بین عقل و شرع وجود نداره. پس کسی که منکر ملازمه است وارد این دعوا نمیتونه بشه، اما کسی که قائل به ملازمه شد میتونه وارد نزاع بشه. یه تذکر محکم اینجا من عرض میخوام بکنم. در باب ملازمه گاهی اوقات تعبیر می شود به این که ما دو قانون داریم، قانون اصل و قانون عکس. ایشون چی گفتیم؟ قانون اصل و قانون عکس. قانون اصل یعنی کل ما حکم به العقل حکم بهش شرع. چرا؟ چون اصل حرفا و دعوا از همین عقل شروع شد دیگه. درست شده؟ میگیم ما به برکت عقل به حکمی رسیدیم. آیا به کمک و حکم عقل میتوانیم به حکم شرع هم برسیم؟ یعنی آیا نظر شارع هم همین نظر عقل است؟ درست شد؟ کل ما حکم به العقل حکم بهش شرع. اینا میگن خدمتتون عرض کنم که منظور از قانون عکس این که بگوییم کل ما حکم به شرع حکم به عقل. درست شد؟ خب آیا ما می توانیم این اصل و عکس را بپذیریم؟ بله؟ نگاه شما اینجوریه، یعنی میگیم ملازمه طرفینیه، هر کجا حکم عقل باشه حکم شرع هم و بالعکس، هر کجا که حکم شرع باشه حکم عقل هم داریم. میتونیم بگیم با اقسام مبنا کنید که من این ملازمه را اصلا و عکساً میپذیرم، یعنی هم از طرف عقل به شرع برسیم ملازمه است،
بله؟ هم از این طرف. مثلا تو منطق میخوندیم که انسان یعنی حیوان ناطق، حیوان ناطق یعنی انسان، یعنی هم از این طرف میریم هم از این طرف میریم. اینجا میتونیم بگیم کل ما حکم به العقل حکم بهش شر و کل ما حکم به شر حکم به العقل. یادداشت کنید. نسبت به اصل که یک قاعده اصولی است، و منظور هم این است که هر آنچه را که عقل حسن و قبح چیزی را ادراک کند و حکم نماید، نظر شارع هم همون نظر عقل است. مثلا به عنوان مثال عقل میگوید تصرف در مال غیر بدون اذن صاحبش بفرمایید قبیح هست، نه جایز نمیگیم، عقل میگه قبیحه. بله؟ تصرف در مال غیر بدون اذن و رضایت صاحبش چیه؟ قبیحه. شارع هم میگوید اذن در مال غیر بدون چی، تصرف در مال غیر بدون اذن صاحبش چیه؟ حرام میباشد. درست شد؟ پس از این طرف میگن ملازمه رو قبول داره. یادداشت کنید دلیل ملازمه. چرا این ملازمه درسته؟ کل ما حکم به العقل حکم بهش شرع. دلیل رو اینجور اقامه میکنن چون شارع من العقلا، بلکه رئیس عقلاست، لذا با عقل هم نظر است. که مرحوم شیخ انصاری نسبت به ملازمه به اصل در کتاب شریف رسائل با ادله اربعه این ملازمه را اثبات می‌کند. اینا فرمودید؟ میگه بله، مثلا دلیل عقلیش همینه که شارع خودش چیه؟ از عقلاست، بلکه رئیس عقلاست. وقتی عقلا نسبت به مسئله چنین گفتن، شارع که نمیتوان، شارع چون رئیس عقلاست نظرش همین باشه. اما عکس کل ما حکم به الشرع حکم به العقل. نسبت به قانون عکس دو دیدگاه وجود دارد. یک دیدگاه میگوید مانند قانون اصل، قانون عکس را هم به طور مطلق قبول داریم. یعنی چی؟ یعنی هر چیزی را که شارع بگه عقلم رو درک میکنه و تایید میکنه. قول دوم آن است که این ملازمه به طور مطلق پذیرفته نیست. در برخی موارد عقل درک میکند حکم شارع را، در برخی موارد بفرمایید عقل توان درک رو ندارد.
مثل برخی احکامی که فقهی محض است. درست شد؟ مثلا شارع میگه نماز ظهر 4 رکعته. او میتونه بگه قطع انگشتان اخفات و جر، اشواط 7 در طواف خانه خدا. بله؟ پس ما به طور کل از اون طرف نمیتونیم بگیم، یعنی هر چرا که شرع درک کرده و حکم کرده، عقلم اون رو درک میکند و حکم میکند. اما از اون طرف چطور؟ هر چی را که عقل درک کرده حکم کرده، شارع هم درک میکنه و حکم میکنه. پس نسبت به اصل قضیه ملازمه مطلق. اما در عکس یک گروه میگن نه، به نحو مطلق نیست. چرا؟ چون عقل قدرت درک مسائل رو نداره. یادداشت بفرمایید. کاربرد این مسئله، کدوم کاربرد؟ قانون ملازمه. در اصول فقه در بحث ملازمات عقلیه و حجیت عقل مطرح است. بله؟ یعنی کسی این ملازمه را قبول کرده میتواند تو بحث اصولی به مان ملازمات عقلیه مشارکت بکند و حتی در حجیت حکم عقل. اما کسی ملازمه را قبول ندارد نه. پس این بحث ملازمه تو مباحث اصول فقه کاربرد دارد و در علم کلام در بحث عدالت الهی هم بفرمایید کاربرد دارد. اما عنوان پنجم، استاد اینجا این ملازمه عکس، اینجا اصلا ما با این قسمت بحثی نداریم اینجا، چون ملازمه عکس میگه که هر وقت شرع حکم میکنه عقل هم حکم میکنه. ما نیاد نه، یعنی شاید بخواد بگه آیا عقلم تایید میکنه؟ نه نه الان که اینجا اینا تفاوت قائل شدن برای این. نه منظورم اینه که ما با اینجا اصلا چون ما از مقدمات چیز بحث میکنیم که اون معداتی که حالا عقل و دلیل و حجت میدونه، وقتی ما میگیم کل ما حکم به الشرع حکم به العقل، دیگه اصلا ما نیازی به حکم عقل نداریم. ما داریم وقتی بحث ملازمه میکنیم همه جوانب بحث ملازمه رو با چا کنیم؟ در نظر بگیریم. بله اونی که میگه در نزاع داخل است یا نادید در اصل ملازمه بالاصله، یعنی کسی که ملازمه بالاصل رو قبول کرد در نزاع داخل میشه، یعنی حکم به العقل حکم به الشرع. اما کسی که این ملازمه رو قبول نداره، ما از باب تکمیل بحث گفتیم آیا از اون طرف ملازمه هست؟ کل ما حکم به الشرع حکم به العقل، از باب تتمیم و تکمیل بحثه. گفتیم نسبت به عکس قضیه دو دیدگاه وجود داره. یه عده میگن بله کل ما حکم به الشرع حکم به العقل، یه عده میگن نه اینجور نیست. اما عنوان سلام علیکم استاد، خسته نباشید. علیکم السلام. چند روزی نبودی دلمون تنگ شد برات. بفرم. بله گفتی چرا سر صدا رو نمی‌کنی، یا نیستی یا هستی سکوت اختیار می‌کنی؟ نه استاد دیگه اذیتتون نکردم. نه بگو آقا جان، اگه سوالت خوب باشه اذیت نیست، ما رو سرحال می‌کنی. اما دیگه استاد اصلا خوب باشه باشه. بفرمایید. مثلا این در مورد اصل قضیه که مثلا میگیم که بین عقل و شرع ملازمه هست یا نیست، یک بحث در مورد تجاری داشتیم که مثلا تجاری عقلا قوی هست ولی حرمت شرعی نداره، درسته؟ یعنی فقط قوه فاعلی داره. بله شارع هم میگه قوه فاعلی داره. ولی شیخ در رسیل گفتم فقط قوه فاعلی داره.
از بکنم این قبح فاعلی هم عقل قبول داره هم شرع. قبیح بودن با حرام بودن فرق میکنه. من نگفتم حرام، عنایت کردیم ما گفتیم قبیح بودن. عقل هم میگه این آقا آدم خبث باطنی داره، شرع هم میگه این آقا خبث چی داره؟ باطنی داره. اما آیا عذابش میکنیم؟ بله؟ نه. چرا؟ چون ملاک عذاب معصیت به اینجا معصیت تحقق پیدا نکرده. خب اما عنوان پنجم، پس گرگاه سرصدا بکن یک انقاشی، یک سرفه‌ای، یک چیزی داشته باش که ما بدونیم هستیم شما. خب عنوان پنجم، دلیل بر حجیت حکم عقل چیست؟ بله؟ دلیل بر حجیت حکم عقل چیست؟ آیا دلیل حجیت عقل حکم شرع است؟ چون شارع عقل رو چه میکنه؟ تایید میکنه. و از سوی دیگر دلیل بر حجیت حکم شرع هم حکم عقل باشد. آزاد دورو. بله؟ و اگر بگوییم حجیت حکم عقل به حکم عقل است، بله؟ میگیم یلزم توقف الشیء علی نفسه و هذا باطل. پس راه حل چیست؟ خب از اون طرف شما با حکم عقل میخواد چی رو ثابت کنید؟ حکم شرع. میشه دور دیگه. و اگر بگیم حجیت حکم عقل به خود عقل است، جهت شرع این توقف شیء علی نفسه. خب اون جهت ها فرق داره چیه؟ بالاخره دلیل بر حجیت حکم عقل چیست؟ چرا احکام عقلی حجتن؟ درست شد؟ خب اینا رو باید اخذ مبنا بکنید. دلیل بر حجیت چی می باشد؟ و بالاخره عنوان ششم، این خیلی مهمه. عنوان ششم، نسبت بین حکم عقل و بنای عقلا چیست؟ و تفاوت آن دو کدام است؟ مثلا در حجیت ظواهر کثیری از علما میگویند دلیل بر حجیت ظواهر بنای عقلاست. بله؟ ولی عده‌ای دیگر مثل مرحوم علامه طباطبایی معتقدند که حجیت ظواهر به حکم عقل است. درست شد؟ به حکم عقل است. خب واسطه اول باید بگه حکم عقل چیه؟ بنای عقلا چیه؟ فرق اینها چیه؟ بعد بیایم مثلا در بحث اصولی آیا حجیت ظواهر بنای عقلاست یا حکم عقله؟ من دو سه تا تفاوت رو عرض میکنم، سریع یادداشت بفرمایید. حکم عقل تنها یک نظریه و استنتاج است، ولی بنای عقلا یک عمل کرد است. رو شد؟ به حکم عقل نظر میده،
صغرا کبرا بفرمایید نتیجه. اما بنای عقلا سیره هست. نظر به شما از این عمل کرده عقلا یه معنایی رو جا میکنید برداشت میکنید. درست شده؟ مثلا شما یک جا رفتید غریبه هستید، میبینید که اینجا هر کی بخواد آب بخوره به بغل دستی میگه اینجا هی تعارف میکنه. شما که اونجا رفتید چی برداشت میکنید؟ میگه از آداب آب خوردن اینه که باید به بغل دستی چا کنید؟ تعارف کنید. آیا به شما گفتن ما رسممون اینه؟ شما از عملکرد اونها این استنباط کردید. درست شده؟ یا مثلا بنای عقلا در یک منطقه‌ای یا در یک صنفی تو احترام گذاشتن. مثلا در برخی از کشورهای اروپایی کلاه از سر برمی‌دارن. این نشانه چیه؟ احترام. اما اینا بیان تو صنف نظامی ها نه سلامه. شما هم تو پادگان های نظامی بودید سلام علیکم صبحکم الله، تا اونجا میخوابوند کدکتان میزنن، میگه این بی احترامی کردید. اینجا حرف نباید بزنید، با حرکت اونم به این شکل باید باشه. استاد فرق بین عرف و بنای عقلا اونی مطلب دیگه. ما داریم فرق چی رو میگیم؟ نه عقلای قوم یه عملکردی دارن. دقت کردید؟ شما از این عملکرد کل عقلا دارید که دقت کردید؟ مثل عرف نه میگیم بنای عقلاست، اما حکم عقل نظر میده. دقت کردید؟ دو، بنای عقلا به واسطه تکرار یک عمل معین ثابت می‌گردد، در حالی که دلیل عقلی در حصول آن تکرار لازم بفرمایید نیست. این بنای عقلا هی تکرار میشه یک رویه. درست شد؟ اما در حکم عقل تکرار لازم نیست. خب بله سریع یا صغرا کبرا یک نتیجه رو بیان میکنن. تمام شد رفت. و خدمتتون عرض کنم که فرقای من 4-5 تا ورد نوشتم، همین دو کافیه. پس فرق دوم فرمود استاد، یعنی یک بناهایی که من امکان داره یک منطقه خاصی باشه مختص به بله بعداً از بکنی سیره عقلائیه، مثلا سیره عقلائیه یک منطقه بوده باشه. مثلا اون حجیت و ظواهر که مختص به یک قوم نیست که نه، همین میخوام بگم آیا حجیت ظواهر بنای عقلاست یا حجیت ظواهر به حکم کیه؟ عقل باشد. خب اینجا باید فقیه چی کند؟ اخذ مبنا بکنه که آیا شما سیره عقلا و عقل را یکی میدونید یا بینشون تفاوت قائل هستید؟ و آیا در احکام شرعیه از سیره عقلا باید استفاده بشه یا از حکم عقل؟ دقت کردید؟ کسی اومده اینجا یه اخذ مبنا کرده، در بحث ما ثمره ظاهر میشه. خب اذا عرفت هذه العناوین و مقدمات، میخوام بحث روشن کنیم که آیا اگر علم را ما جزء منابع احکام شرعی بدانیم که ما هو حق، علوم مقدماتی و معداتش چیست؟ یادداشت بفرمایید. من اینجوری نوشتم: دانش‌های کلیدی مورد نیاز برای اجتهاد عقلی. واسه در وقتی میگیم اجتهاد عقلی نگید در مقابل اجتهاد شرعی ها، نه اجتهاد نقدی. چون ما عقل رو از منابع شرع می‌دونیم. دقت کردید؟ همه اینا میشه ادله شرعیه. ما کلا ادله شرعی رو دو دسته می‌کنیم: ادله عقلی، ادله نقلی.
ادله نقلی، یکی کتاب دیگری سنته. درست شده؟ یه وقت به ذهنمان اینجوری نزه ما میگیم اجتهاد عقلی در مقابل اجتهاد به قول حضرت استاد آیت الله جوادی گو این اشتباه رایج است. ما میگیم دلیل عقلی دلیل شرعی باید اصلاح بشه، دلیل عقلی به دلیل نقلی. چرا؟ چون ما عقل رو مقابل شرع نمیدونیم، عقل رو هم از ادله چی میدونیم؟ شرعی میدونیم. این نکته رو هم تو ذهنتون بسپارید. خب اولین دانش منطقه که ابزار اصلی استدلال است برای تفکیک استدلال صحیح از بفرمایید ناصحیح. دوشو احکام شرعی مستقلات عقلی است دیگه، برهانیه. صغرا و کبرای قضیه قطعیه، نتیجه میشه قطعی. خب از کجا بفهمیم که این قضیه برهان است یا این قضیه برهانی نیست؟ اینو کی یا منطق یاد میده؟ بله؟ کسی علم منطق رو نخونده باشه تو بحث مسائل عقلی پاش بیلنگه. پس علم منطق از علوم مقدماتی حکم عقل باشه. خب دوم، فلسفه. حقیقت فلسفه چیه؟ میخواد بین واقعیات و موهومات بله فرق میذاره. چون فلسفه بحث میکند از هستی و چیستی. هستی یعنی وجود، چیستی یعنی ماهیت. دقت کردید؟ شما وقتی میخواد بگید این موضوع حکمش این است، یعنی این حکم وجود داره. بله؟ حالا یا حلال یا حرام. شما اصلا بحث وجود رو باید بدونید که اصلا وجود یعنی چی. اقسام وجود رو باید بدونید. وجود حقیقی، وجود ذهنی. دقت فرمودید؟ این هستی. چیستی. خب شما میگید واجب یعنی چی؟ حرام یعنی چی؟ واجب رو میگیم الزام در فعل و نهی از ترک. این معنای تعریف دیگه. تعریف یعنی چیستی. دقت کردید؟ خب آیا احکام هست؟ حکم دارد یا ندارد؟ دارد و ندارد یعنی وجود و عدم دیگه. وجود. ما اصلا تعریف وجود چیه؟ اینو کجا باید بدونیم؟ تو فلسفه. حالا که وجود داریم، وجود چیه؟ تعریفش چیه؟ ماهیتش چیه؟ پس باید علم فلسفه هم تا حدودی آدم دستش باشه. حلیات بسیطه و مرکبه. بله همونا. علم کلام. علم بفرمایید کلام. اینم خدمتتون از کنم که لازم می باشد. پس اینا میشه علوم معده برای دلیل عقلی. با این بیان امروز ما خدمت با سعادت شما عرض بکنم که مقام سوم بحثمون در بحث اجتهاد تمام شد که خیلی هم طول کشید. ولی معدات اجتهاد هندسه و این چیزا نه اینا قبل جزء علومی که واجب باشه نیست. یعنی خود فقیه در اینا دستی داشته باشه. خب به لطف خدای متعال ما گفتیم منابع احکام 4 چیزه: کتاب و سنت، اجماع و عقل. گفتیم که کتاب سنت رو یک جا بحث کردیم، منابعش رو بیان کردیم، اجماع هم بیان شد. ظرف چند جلسه بحث عقل رو هم بیان کردیم. عنوان بحث جلسه آینده رو یادداشت بفرمایید: المقام الرابع
فی احکام الاجتهاد، فی احکام اجتهاد. اگر یادتون باشه ما در مقام دوم اجتهاد رو به دو قسم تقسیم کردیم، اجتهاد مطلق و متجزی. آیا اینا احکام دارن یا احکام ندارن؟ انشاءالله میخوایم با احکام اجتهاد جلسه آینده به آرام آرام داریم به فضای اصلی بحث میخوام وارد بشیم. تعریف اجتهاد، اقسام اجتهاد، معدات اجتهاد، همه اینها مقدمه بودن. یواش یواش میخوام وارد صلب بحث و اصل بحث بشیم. مجتهد متجزی چه احکامی داره؟ مجتهد مطلق چه حکم و یا احکامی حتی داره؟ دقت کردید؟ اینا رو الان بحث بکنیم، بعد وارد بحث تقلید بشیم که اونجا معرکت آرام باشد. بعد در آخر یک سوالی بکنم استاد بخش. بله بفرمایید. این که فرمودید استاد یعنی به نواقع مختص با یک گروهی باشه امکان داره، این به نظرم من مطالعه داشتم، یعنی میگه عرض میکنم حالا این اغلایی که ما تو مسجد بعد میبینیم جای دیگر هم هست، تسری میگیم، جای دیگر رو هم میگیم. حالا یه بحث دیگر هم هست که آیه حمیدی هم اشاره کرد، دیگه من ورود پیدا نکردم، فرق بین عرف و بناء اغلاست. بعد این عرفن، عرف اغلایی داریم، عرف متشرعه، اینا دیگر خدمت از محل بحث ما خارج می باشد. خب در پایان یک نکته رو عرض بکنیم. ما چند مدتی پیش این ساعت درس رو که تغییر دادیم، بعضی از رفقا محروم شدن از این مباحثه، چون گفتم ما تا ساعت خدمت 3 بعد از ظهر محل کار هستیم، تا بریم منزل و خدا عملا از درس محروم بشیم. ما به خاطر اینکه این سفره علم و سفره احسان برای همه پهن بشه انشاءالله، هممون استفاده بکنیم، از هفته آینده بحثمون همون دوشنبه و سه‌شنبه ساعت 4 تا 5 بعد از ظهر بوده باشد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد. خب اینم از بحث معدات استفاده. اجتهاد.